برای بررسی این خبرهایی که به صورت کوتاه بهشون اشاره کردیم. آقای آمریکا و اروپا بالاخره تحریم بانک و شرکت‌های حمل و نقل مرتبط با ارسال تسلیحات جمهوری اسلامی رو تحریم کردن. آیا این حکایت از اون داره که اونها بالاخره به اون مستندات کافی دست پیدا کردن؟ خب برای قدرت‌های اروپایی و آمریکا دیگه مهرت هستش که نه تنها پهپادهای جمهوری اسلامی از جمله شاهد 136 و مهاجر 6 در جنگ اوکراین به کار گرفته شدند، بلکه کارشناسان نظامی جمهوری اسلامی هم در برخی از مناطقی که تحت اشغال روسیه هست در اوکراین حضور دارند. این همون چیزی بود که آقای جان کربی سخنگوی شورای امنیت کاخ سفید در 20 اکتبر بود، دو سه روز پیش، اون رو بهش تاکید کرد که جمهوری اسلامی در به طور مستقیم در جنگ اوکراین حضور داره. لاشه های این پهپادها رو شبکه CNN در واقع نشون داد که حالا کارشناسان اوکراینی داشتن نشون میدادن مهاجر 6 رو که ساقط شده بود، و با توجه به اون چیزی هم که من از بلاگرهای نظامی نویس معتبر روس و اوکراینی دیدم، این هستش که یک تیم حدودا 50 نفره از کارشناسان نظامی جمهوری اسلامی در برخی از مناطق اوکراین مثل بندر زالیژنی در جنوب کریمه، لادیسکی در خرسون و ژانکوی در شمال کریمه حاضر هستن، دارن نحوه کار کردن با استفاده از این پهپادها رو به نیروهای روسی یاد میدن. تحریم با توجه به اینکه دیگه این جنگ اوکراین اولویت اصلی راهبردی غرب هست، تحریم ها به نظر من به طور پلکانی از توسط قدرت اروپایی و آمریکا افزایش پیدا خواهد کرد، و اگر اثبات بشه که موشک های بالستیک فاتح 110 و ذوالفقار هم دست نیروهای روسیه خواهد رسید، اون چون دیگه نقض قطعنامه 2231 که شورای امنیت سازمان ملل هست، به نظر من واکنش غرب به احتمال زیاد از الان هم یک مقداری سفت و سخت‌تر خواهد شد. آقای روسیه چه اهدافی رو با این پهپادها هدف قرار میده که زلنسکی گفته جمهوری اسلامی پول پهپادها رو در خون اوکراینی ها میزنه؟ خب ببینید، من این رو قبلا هم گفتم، این پهپادهایی که حالا مشخصا پهپادهای کامیکازی یا انتحاری، اینا در خطوط مقدم جنگ کمتر استفاده شده. روسیه داره از این پهپادهای جمهوری اسلامی در پشت خطوط مقدم جنگ استفاده میکنه، یعنی برای زدن اهداف غیر نظامی و غیر نظامیان. ببینید، روسیه از قبل از اینکه حالا این بحث پهپادها پیش بیاد، عمده حملات موشکی خودش با استفاده از موشکهای کروز کالیبر و موشکهای بالستیک اسکندر بود. تعداد زیادی رو روسا توی جنگ از این موشک‌های کروز و کالیبر استفاده کردن و همچنین موشک‌های بالستیک. به خاطر همین الان نیاز پیدا کردن به موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی، و البته یک تاکتیک هم که دارن به کار می‌برن این هستش که این پهپادها ارزون قیمت 10,000 تا 20,000 دلار قیمتش هست، در حالی که یه موشک کروز 1,000,000 دلار قیمتش هست. از این پهپادها استفاده می‌کنن برای هدف قرار دادن غیر نظامیان مشخصاً و اهداف غیر نظامی مثل تاسیسات آب و برق، برای اینکه اوکراین در نزدیکی زمستان به خاموشی فرو بره و عملا این کمپین ارعاب و وحشت جمهوری اسلامی در اوکراین هست. ممنون از شما حسین آقایی از ترکیه، و ممنون که با